وقتی که چین باستان میخواست از کشورش محافظت بکنه، دیوار عظیم چین رو ساختند و فکر میکردن هیچ کسی دیگه نمیتونه از اون دیوار بالا بره. اما در 100 سال اول بعد از ساختن این دیوار بلند 3 بار به چین حمله شد که جالبه بدونید که هر بار نیازی نبود که دشمن از دیوار چین بالا بره، چون خیلی راحت به نگهبانان دیوار رشوه میدادند و از دروازه وارد شهر میشدند. چینی ها سخت مشغول ساختن دیوار بلندی بودند، ولی فراموش کردند که نگهبان امینی بسازند، چرا که ساختن یک انسان امین و مسئول خیلی مهمتر از ساختن یک بناست و این حقیقتیه که چینی ها از اون غافل بودند و متاسفانه ما هم تفاوت چندانی با چین باستان نداریم. مثلا ما یاد نگرفتیم که به درستی بنیان خانواده رو بسازیم و حقیقت اینه که خانواده هایی هستند که خونه ندارند، مثل عزیزان حاشیه‌نشین شهرهامون، و در این حال ساختمان های مجلل و قصرهایی داریم که خانواده های از هم پاشیده در اونها ظاهرا زندگی میکنن. چون ما در ساختن ساختمان ها و قصرهامون مثل ساختن دیوار چین قصور کردیم. یعنی قصر داریم و قصر ساختیم، ولی قصر نشین نساختیم. در واقع داستان ما داستان پول و مادیات نیست، بلکه داستان فرهنگ و تعلیم و تربیت درست در جامعه است. مقوله‌ای هست که میگن اگر میخواین بدونید که چطوری تمدنی نابود میشه، باید بدونید که کسانی که این کار رو میکنند 3 راه رو در پیش میگیرن: یا بنیان خانواده رو نابود میکنند، یا آموزش و تعلیم و تربیت رو نابود میکنند، و یا الگوها و ارزش‌های جامعه رو بی‌اعتبار میکنن. برای نابود کردن بنیان خانواده نقش مادر رو بی‌ارزش میکنن و کاری میکنن که مادران از خونه‌دار بودنشون هم خجالت بکشن. برای نابودی آموزش و تعلیم و تربیت اساتید رو هدف قرار میدن و اونها رو از چشم مردم میندازن و اهمیت اونها رو در جامعه کم میکنن و اونها رو بی‌ارزش جلوه میدن، تا جایی که اون اساتید در چشمان دانشجوهاشون تحقیر بشن و شاگرداشون اونها رو ترک کنن و برن. و برای اینکه الگوها رو بی‌اعتبار کنن، دانشمندان و اندیشمندان جامعه رو هدف قرار میدن، اونها رو تخریب میکنن و اونها تهمت میزنن و در مورد اونها شک و شبهه ایجاد میکنن تا باور مردم نسبت به اونها خراب بشه و کمتر کسی به اونها گوش بده. زیرا که اگر مادر مهربان و هوشیار از بین رفت و معلم دلسوز و وفادار در جامعه جایگاهی نداشت و الگوهای انسانساز سقوط کردند و بی‌ارزش شدند و از چشم‌ها افتادند، دیگه چه کسی میخواد ارزش‌ها رو در بین مردم جامعه تبلیغ کنه؟ اینجاست که کلمات بیشتر از گلوله‌ها انسان‌های ارزشمند جامعه رو ترور میکنن. حالا سوال من از شما اینه که آیا چنین داستانی برای شما آشنا نیست؟ به شبکه‌های اجتماعی نگاه کنید تا عمق این فاجعه فرهنگی رو ببینید. بیسوادان در قرن حاضر کسانی نیستند که نمیتونن بخونن یا بنویسن، بلکه اونا کسانی هستند که نمیخوان انسانیت رو بیاموزن. لذا سفارش من به شما عزیزانم اینه که آموزش‌های کهنه خودتون رو دور بریزید و دوباره انسانیت رو و آیین درست زندگی کردن رو یاد بگیرید. دوستتون دارم.